امشب در 24 تهران میگه با غرب فقط درباره برنامه هسته‌ای گفتگو میکنه و نه مسائل دیگه. ایران، چین و روسیه در قطعنامه خواهان تقویت دیپلماسی برای رسیدگی به فعالیت‌های برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی شدند. برگزاری نشست گروه 7 در کانادا و بحث بر سر تهدیدات جمهوری اسلامی. اعضای این گروه میگن جمهوری اسلامی عامل اصلی بی‌ثباتی در منطقه است. و ترامپ میگه مذاکرات خوب و سازنده‌ای با پوتین داشته. زلنسکی هم از احتمال بالای پایان جنگ با روسیه خبر میده. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. ساعتی پیش با پایان نشست سه‌جانبه ایران، چین و روسیه در پکن، معاون وزیر خارجه جمهوری اسلامی گفت در صورت انجام مذاکرات احتمالی موضع مشترک این سه کشور عدم گفتگو بر سر موضوعات غیر هسته‌ایه. تهران، پکن و مسکو در بیانیه مشترکشون از ادامه همکاری خبر دادند و با اشاره به اهمیت قطعنامه 2231 شورای امنیت سازمان ملل از اروپا و آمریکا خواستن از هر گونه اقدامی که تنش فعلی رو تشدید کنه خودداری کنند. چنین قطعنامه 2231 هم مورد توجه قرار گرفت، به ویژه زمانبندی‌های آن که مهمترین زمانبندیش این است که وضعیت باید از اکتبر 2025 یعنی مهر سال آینده بعد عادی بشود. حالا چیزی که کشورهای اروپایی از اون تحت عنوان اسنپ‌بک صحبت میکنن و یاد میکنن در جلسه و همچنین در بیانیه سه‌جانبه مورد تاکید قرار گرفت که این زمانبندی ها باید مورد احترام قرار بگیره و اجرا بشه. یعنی چی؟ یعنی در اکتبر ما نباید هیچ اسنپ‌بکی داشته باشیم و همچنین تاکید شد و در بیانیه هم درج شد که در واقع باید طرف‌های دیگر از هر اقدامی که به وخامت اوضاع بیانجامد پرهیز بکنند. علیرضا نامور حقیقی تحلیلگر سیاسی و جمشید برزگر روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی هر دو از تورنتو با ما هستند. آقای نامور حقیقی، به نظر میرسه که یک مقداری داره لحن مقامات جمهوری اسلامی درباره مذاکره تغییر میکنه، اینطور نیست؟ با سلام خدمت شما جناب آقای فرزاد گرامی و جناب آقای برزگر عزیز و همچنین بینندگان و شنوندگان تلویزیون اینترنشنال. طبیعتاً علی‌رغم حالا اون صحبت تندی که آقای خامنه‌ای کرد، هم دیروز دیدیم که آقای عراقچی گفت ما حاضریم گفتگو کنیم ولی غیر مستقیم، و دوم این که صحبت‌های امروز هم این است که در حقیقت آماده گفتگو و مذاکره است ولی در مورد موضوعات هسته‌ای. در صحبت آیت الله خامنه‌ای هم سخنرانی قبلیش هم کم و بیش این بود که ایران آماده گفتگو در مورد مسئله هسته‌ای هست ولی حاضر نیست در مورد مسائل دیگه وارد گفتگو بشه. به هر حال به نظر میرسه که حکومت میدونه که هیچ راهی جز مسئله گفتگو وجود نداره، چون ببینید وقتی شما بگید مذاکره نمی‌کنیم، وقت راه حل بدیلش چیه؟ چون این سری آقای خامنه‌ای دیگه نگفتم نه مذاکره می‌کنیم نه جنگ نمی‌شود، چون میدونه ادامه مسیر حتما به درگیری ختم میشه. بنابراین نقشه راهی برای خروج از این بحران ندارن جز دیپلماسی. و دوم حالا حضور روسیه و چین هم خیلی کمکی نمی‌کنه، یعنی نه روسیه و نه چین میتونن اروپایی‌ها رو وادار کنن که اسنپ‌بک رو فعال نکنن چون اهرام فشاری ندارن. و دوم اینی که در مورد تحریم هم که مسئله آمریکاست، اونم روسیه و چین اهرامی ندارن، خود اونا الان در مورد موضوعات مختلف درگیرن با آمریکا. بنابراین عملاً اون چیزی که حالا ایران داره فعالیت میکنه تا اصل مطلب انجام نشه، یعنی به موقعی که مثل نگاه کردن به موقعی که مرگ میمونه تیره است ولی باید راهی جز نگاه کردن نداره. ایران راهی جز گفتگوی مستقیم با دولت ترامپ برای حل موضوع نداره اگر قابل حل باشه. در غیر این صورت به هر حال این بحران رو به تزاید خواهد رفت، میتونه به تحریم‌های اقتصادی و در نهایت هم به درگیری نظامی ختم بشه. آقای برزگر، یک گزارشی الان وال استریت ژورنال به نقل از یک منبع آگاه در مورد این جلسه پشت درهای بسته شورای امنیت سازمان ملل منتشر کرده و گفته میشه که در این جلسه طرف آمریکایی هیچ حرفی از فعال شدن مکانیزم ماشه نزده، در حالی که طرفای اروپایی میدونیم که در موردش هم حرف زدن، هم چون هنوز در برجام هستن امکان فعال کردنش رو دارن. این آیا تصویری به ما میتونه بده در مورد اینکه آمریکا کجا ایستاده در مورد مذاکره احتمالی با ایران؟
بله، با سلام به شما آقای فرزاد و آقای نابغه عزیز و بینندگان. ببینید، کاملا به نکته بسیار مهمی اشاره کردید، برای اینکه به نظر میرسه که کاظم غریب‌آبادی خیلی اغراق‌آمیز داره از نتایج نشست امروز پکن یاد میکنه، نه در بیانیه مشترک و نه در بیانیه‌ای که وزارت‌های امور خارجه روسیه و چین منتشر کردن مطلب به گونه‌ای که غریب‌آبادی داره نشون میده منعکس نشده. البته این واقعیت داره که در هم بیانیه مشترک و هم در بیانیه‌های وزارت خارجه های دو کشور چین و روسیه اشاره ای اساساً به مسائل غیر هسته‌ای نشده، یعنی بحث فقط در مورد مذاکرات هسته‌ای شده و استقبال از اینکه جمهوری اسلامی تاکید کرده به دنبال سلاح هسته‌ای نیست و به همکاری کامل با آژانس ادامه خواهد داد. اما این مسکوت گذاشتن موضوع هست، نه اینکه چین و روسیه ضرورتاً اومدن و در موضعی که علی خامنه‌ای و جمهوری اسلامی هست که همیشه هم بوده که ما صرفاً بر سر مسئله هسته‌ای مذاکره می‌کنیم، نه دیگر مذاکرات. ولی فراموش نکنیم که اگر چنین بود اساساً ترامپ از برجام خارج نمی‌شد. مسئله این هستش که توافق هسته‌ای بدون توافق در حوزه‌های دیگه عملاً نگرانی‌های کشورهای منطقه و غرب رو برطرف نمی‌کنه. در فرمان اجرایی 16 بهمن دونالد ترامپ دیدیم که در کنار برنامه هسته‌ای از برنامه موشکی و گروه‌های نیابتی جمهوری اسلامی به صراحت نام برده شده. اینها موضوعاتی است که ترامپ مصمم هست که بر سر اونها صحبت بکنه. تلاش جمهوری اسلامی این هست که مسئله رو فعلا به مذاکرات هسته‌ای صرفاً محدود بکنه. اما از اون طرف در حالی که آقای ترامپ در همون فرمان اجرایی به نماینده خودش در سازمان ملل گفته بود که با 3 کشور اروپایی در سازمان ملل همکاری بکنن احتمالاً برای فعال کردن مکانیزم ماشه، در تصویر بزرگتر به نظر میرسه که در حال حاضر آمریکا ترجیح میده که در داد و ستدی که با روسیه به ویژه بر سر اوکراین میکنه امتیازات دیگری بگیره و مسئله جمهوری اسلامی رو از طریق روسیه حل بکنه. برای همین نقش اروپایی ها رو فعلا، البته ممکنه این در هفته‌های آینده تغییر کنه، برای همین هست که در اون نشست روز چهارشنبه که غیر علنی بود، علیرغم اینکه 3 کشور اروپایی و اتحادیه اروپا مجدداً از آمادگی برای فعال کردن مکانیزم ماشه صحبت کردن، آمریکا سکوت کرد، مخالفت نکرد، اما همراهی و تایید هم نکرد. این بیشتر میتونه برگرده به نقشی که ترامپ امیدوار هست پوتین در این زمینه ایفا بکنه. ولی ببینید موضوع اصلی برخلاف نکته‌ای که آقای نابرحقی فرمودن، من فکر نمی‌کنم مسئله در واقع نفس مذاکره نیست، مسئله موضوع و دستور کار مذاکره است. بعد همونطور که در بیانیه 7 که وزیران امور خارجه 7 کشور عضو گروه 7 امروز منتشر کردن، جمهوری اسلامی رو منشأ بی‌ثباتی در منطقه میتونن. نگرانی‌های کشورهای منطقه صرفاً از برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی نیست، از برنامه‌های موشکی و به ویژه گروه‌های نیابتی هم هست. بنابراین این مذاکرات قاعدتاً نمیتونه محدود بمونه به مذاکرات صرفاً هسته‌ای. آقای نابرحقی، بر کسی پوشیده نیست که بالاخره تصمیم گیر نهایی در ایران یک نفر هست و اون علی خامنه‌ای است. دائما این روزها که صحبت می‌کنیم در مورد فشارهای خارجی ها حرف می‌زنیم که چقدر میتونه در نظر او تاثیر بذاره، چه طرفای غربی چه الان طرفای مثل روسیه و چین. اما در عین حال در داخل ایران هم زمزمه هایی هست که به نظر میرسه فشارهای غیر مستقیم شاید باشن. احتمالاً این کلیپ حسن روحانی رو دیدید که میگه که حالا امروز خامنه‌ای شاید بگه مذاکره نه، 2 ماه بعد ممکنه شرایط تغییر بکنه و نظرش عوض بشه. چقدر فکر میکنید که این فشارهای سیاسی داخل میتونه واقعا روی تصمیم نهایی خامنه‌ای اثر بذاره؟ خب میدونید که یه مجموعه محاسبات غلطی به حاکمیت تلقین شده که در مورد اون فکر میکنن که بایستی کار رو پیش ببرن و در این حال توی بلوک قدرت هم گروه هایی که به هر حال نگاه میکنن شرایط کشور رو دارن انتقاد میکنن. 2 حوزه اجتماعی هم چون جامعه رابطه بین این بحران بین‌المللی رو با سرنوشت خودشون چه در حوزه اقتصاد، معیشت، بهداشت میبینن، جامعه هم شروع کرده به انتقاد کردن، قطعا تاثیر میذاره. اون محاسبات غلطی که به نظر من
حاکمیت داره روش تصمیم میگیره و ممکنه اونا رو دچار خطای محاسباتی کنه ایناست. یکی این که ایران تحت هر شرایطی میتونه 1 میلیون بشکه نفت بفروشه. خب این به نظر من خطای محاسباتیه. اینو نهادهای ارتشی و ستاد کل که مسئول فروش نفتن اینا رو منتقل کردن، مدعی شدن که ما میتونیم این کارو بکنیم. خب این غلطه، خواهیم دید که روز به روز این کاهش پیدا خواهد کرد. دوم اینی که خنثی‌سازی تحریم به شدت داره حل میشه و ایران روز به روز موقعش تثبیت میشه. این چیزی که آقای خامنه‌ای هم گفت، ولی خب میدونیم که خلاف اینه، چه در همه حوزه امنیت بهداشتی، امنیت انرژی، امنیت اجتماعی و اقتصادی موقعیت جامعه ایران داره تضعیف میشه، رو به جلو نیست و تحریم نه تنها خنثی‌سازی نشده بلکه بدتر شده. اون محاسبه غلط دیگه که وجود داره این است که فکر میکنن که اروپایی‌ها مکانیزم مارشال رو فعال نخواهند کرد. اگه دقت کنید تو بیانیه اینم همین حرف رو بود و الان ممکن تو تهران این بحث بشه که آقا ایران با روسیه و چین یک لابی جدیدی درست کرده و اینا فعال نخواهند کرد به خاطر این لابی جدید، که در حالی که عملاً اینا هیچ نقش موثری نمیتونن در جلوگیری از اروپا انجام بدن، جز که ایران خودش وارد مذاکره بشه و سانتریفوژا رو بیاره پایین، غنیسازی رو کم کنه، یا اینی که با آمریکا توافق کنن ددلاین این مکانیزم مارشال رو 1 سال یا 2 سال عقب بندازن. اون توهم چهارمی هم که وجود داره این است که در مورد مسئله اقدامات ترامپ و اسرائیل با توجه به حالا بحثایی که آقای مارکو روبیو میکنه که ترامپ ضد جنگ و اینا هست، اونا میگن با توجه به چالش چین آمریکا بلوف میزنه و حاضر به هیچ نوع درگیری نیست، در حالی که من معتقدم هم اسرائیل و هم آمریکا آمادن با توجه به تضعیف موقعیت منطقه ایران و چالش اقتصادی در موقعیت 1 سال آینده حتما برنامه هسته ایران رو حتما سطحش رو تغییر بدن و میتونه این به درگیری نظامی هم ختم بشه و برای اینم به نظر من آمادن که هزینه پرداخت کنن، مضافه بر اینکه هزینه‌شو از کشورهای عربی خواهند گرفت. یه تصور دیگه هم که به نظر من خطاست و روش محاسبه میکنن که تو صحبتان بود، اینی که مذاکره اگه بکنن، مذاکره چون ناموفق خواهد شد نه تنها تحریم حل نمیشه بلکه گره مذاکراتی، گره مسئله پیچیده‌تر میشه. یعنی حاکمیت فکر میکنه اگر وارد مذاکره بشه مسئله حل نخواهد شد، در حالی که از لحاظ تاریخ روابط بین‌الملل نگاه کنیم حتما یا باید با مذاکره شما حل کنید یا وارد این نوع مسائلی که با امنیت بین‌الملل سرکار داره یا با درگیری و تحریم‌های فلج کننده. بنابراین نقشه‌رای حکومت نداره برای خروج از این قضیه. این مجموعه اطلاعاتی که مبنای تصمیم گیری میشه ممکنه باعث بشه که هنوز فکر کنن که میتونن سیاست قبلی دوره ترامپ رو ادامه بدن، ولی به نظر من با تصمیم بگیرن و طبیعتاً هم اگر مسئله هستی رو وارد مذاکره بشن، شما نمیتوانید علیه مثلا نیروهای آمریکایی تو منطقه اقدام کنید یا بخواید سیاست نابود اسرائیل رو سر بدید، بعد بخواد در این حال هم از مزایای بازارهای مالی استفاده کنید که به خاطر همین هم میخوان مسئله هستی رو حل و فصل کنن. این تناقض داره و خودشون هم میدونن این تناقض داره و باید در مورد اون مسئله هم باید تغییر راوردی بده. آقای برزگر خیلی کوتاه اگر بفرمایید نکته که آقای نامور حقیقی در ابتدای صحبتاشون اشاره کرد، آیا شما هم نقش چین و روسیه رو ناچیز می‌بینید یا فکر می‌کنید اونها اهرم‌های کافی شاید داشته باشند که بتونن به کمک جمهوری اسلامی بیان؟ به هر حال روس‌ها سر اوکراین دارن با آمریکایی‌ها مذاکره می‌کنن، چینی‌ها هم مسائل اقتصادی کمی ندارن. اهرم‌های اونها یا میتونه تاثیرگذار باشه در مثلا به نفع جمهوری اسلامی؟ فکر نمی کنم واقعا اساساً چون این هدف و نیتی هم ندارن چین و روسیه از جمهوری اسلامی و از منافع ملی ایران به عنوان یک کارت بازی در اون بازی بزرگتر در واقع دارن استفاده میکنن. مسئله فقط اوکراین نیست. شما صحبت‌های همین هفته‌های اخیر و به ویژه صحبت‌های دیروز دونالد ترامپ در مورد کانادا، گرینلند، پاناما رو پشت سر هم در واقع ببینید که به چه شکلی در واقع وضعیت بزرگتر و نقشه بزرگتر چگونه داره پیش میره. جمهوری اسلامی اون اهمیت رو نداره. ضمن اینکه فراموش نکنید همین نشست پیشاپیش
ترامپ دیروز قبل از اینکه اساساً معاونان وزرای خارجه با هم دیدار بکنن اهمیت اون رو انکار کرده بود و گفته بود اهمیت چندانی نداره. حتی اون آزمایش نظامی مشترک سه کشور رو هم مهم ندونسته بود، به دلیل اینکه با پوتین در واقع داره بر سر اینکه با جمهوری اسلامی چه باید بکنن یا امیدوار هست حداقل که از این طریق به نتیجه برسیم. می‌بینید که همونطور که عرض کردم دیدار سه کشور هم در سطح معاونان وزیر خارجه بوده، رهبران که جای خود حتی در سطح وزیر امور خارجه هم دیدار نکردند. در گذشته هم به شکل تاریخی دیدیم که چین و روسیه در نهایت همراهی نکردند با جمهوری اسلامی و حالا اگر در مذاکره با کشورهای حاشیه خلیج فارس بوده اومدن از در واقع راجع به تمامیت ارضی ایران و همینطور جزایر سگانه اظهار نظر کردن. در شورای امنیت هم مخالفتی نکردند، هرچند در مورد اسنپ یا مکانیسم مماشات حتی اگر مخالفت هم بکنن بیفایده است، یعنی نمیتونن اون رو وتو بکنن طبق چیزی که در متن قطعنامه اومده. بنابراین من فکر می‌کنم به اون توهماتی که آقای نامور حقیقی افزودن، توهم ما سه نفر رو کجا میبرید رو هم باید اضافه کرد. یعنی این چیزی که جمهوری اسلامی و علی خامنه‌ای به طور جدی بهش مبتلاست دچار و خودش رو هم سنگ و هم ارز چین و روسیه قلمداد میکنه، اما واقعیت میدانی و آنچه که ما میبینیم حتی در تصاویر نوع روابط مقامات مثلا روسیه با مقامات جمهوری اسلامی آشکار هست. این ناترازی و این ناهماهنگی و اختلاف سطح فوق‌العاده زیادی است که بیشتر جمهوری اسلامی رو به یک کارت بازی و یک کشور تحت قیمومیت در زیر نظر این دو کشور عملا تبدیل کرد. ممنونم از هر دوی شما، علیرضا نامور حقیقی و جمشید برزگر، تحلیلگر سیاسی هر دو از تورنتو. گروه 7 در پایان نشستش در کانادا و صدور بیانیه ایران رو منبع اصلی بی‌ثباتی منطقه خونده و از تهران خواسته تنش‌ها رو کم کنه و به دنبال تقویت دیپلماسی باشه. کشورهای عضو این گروه همینطور ایران رو به بازداشت‌های خودسرانه و ترور مخالفان متهم و تاکید کردند جمهوری اسلامی هرگز نباید سلاح هسته‌ای داشته باشه. همکارم مهسا مرتضوی از تورنتو با ماست. مهسا، اول در مورد جزئیات مهم بیانیه گروه 7 بهمون بگو. فرداد یک بیانیه مفصل در 22 بند صادر شد همین امروز صبح که در 2 قسمت به صورت مشخص در مورد ایران صحبت شده. همونطور که خودت هم اشاره کردی جمهوری اسلامی به عنوان بی‌ثبات کننده در منطقه معرفی شده و توضیح داده شده که باید در مورد فعالیت‌های هسته‌ای خودش مذاکرات رو از سر بگیره و راه دیپلماسی رو اتخاذ بکنه. اما در قسمت دیگری هم گفته که در واقع استفاده از گروگانگیری یا ترورهای خارج از مرز رو باید متوقف بکنه، به خاطر اینکه از اینها به عنوان ابزار فشار داره استفاده میکنه و بارها این کار رو کرده. همونطور که خودمون هم شاهدش هستیم، بارها از شهروندان دو تابعیتی استفاده کرده و ترورهای خارج از کشور هم کاری هستش که همچنان ادامه داره. در این 2 بخش یک قسمتش به روسیه و اوکراین هم مرتبط بود، اینکه ایران رو در کنار کره شمالی قرار دادن. در این بیانیه گفتن کره شمالی و ایران نباید سلاح در اختیار روسیه بگذارن تا بتونن جان شهروندان و غیر نظامیان اوکراین رو تهدید بکنن. در قسمت دیگه در ناامنی در خاورمیانه باز به ایران اشاره شده. در این قسمت که در مورد خاورمیانه هست تاکید شده که این 7 کشور در واقع حق اسرائیل رو برای دفاع از خودشون میدونن و اینکه حمله 7 اکتبر رو به شدت محکوم کردن. از ایران خواستن که بی‌ثباتی در منطقه رو پایان بده. از گروه حماس خواستن تا گروگان‌ها رو برگردونه، اجساد گروگان‌ها رو برگردونه تا بتونن به ثبات در این منطقه برسن. نکته‌های دیگری هم که در این بیانیه بود در مورد ناامنی در منطقه اندوپاسیفیک بود که مستقیما به موضوع چین اشاره می‌کنه، ناامنی در دریای جنوب چین و همچنین در مورد اینکه سلاح هسته‌ای در طول سالهای اخیر چین بسیار دسترسی پیدا کرده، سرعتش زیاد شده و باید این رو هم متوقف بکنه. و در انتها در مورد اقدامات در سودان، ونزوئلا و هایتی هم صحبت شده و محکوم کردن خشونتی رو که در این منطقه در جریان هست. اما این رو هم اضافه بکنم که نشست گروه 7 در کانادا در حالی برگزار شد که به نظر می اومد مارکو روبیو وزیر امور خارجه آمریکا سخت‌ترین شرایط رو داشته باشه با توجه به تهدیدهای تعرفه‌ای که حالا نه از مرحله تهدید هم
فراتر رفته، هم در اروپا و هم در کانادا، باعث شده که اقتصاد کشورهای مختلف با بحران روبرو بشه. اما خود او هم بعد از اینکه این جلسه به پایان رسید به خبرنگاران اعلام کرد که احساس خوبی نسبت به این بیانیه داره. به نظر میاد با توجه به اینکه کشورهای مختلف رویکردهای مختلفی دارند و اهداف مختلفی رو دنبال میکنن در چنین نشست‌هایی، در نهایت تونستن به یک هدف مشترک برسن و این بیانیه در 22 بند رو با توافق همگی حاصل بکنن. مثلا خیلی کوتاه اگر بگی، این جلسه در حالی در کانادا برگزار شده که خود کانادا هم دولت جدیدی داره، یکم از وضعیت دولت جدید بگو و سیاست‌های جدید اتاوا. بله، اگه یادت باشه مارک کارنی هفته گذشته با اکثریت آرا انتخاب شد به عنوان رهبر جدید حزب لیبرال. امروز سوگند یاد کرد به عنوان نخست وزیری که برای اولین بار هست در کابینه در پارلمان کانادا خودش صندلی نداره. به همین دلیل باید خیلی سریع انتخابات سراسری برگزار بشه، خودش به عنوان یک نماینده بتونه به مجلس راه پیدا بکنه. اما در واقع وزرای او هم امروز انتخاب شدن، 24 وزیر، 11 تاشون زنان هستن، 87% وزرایی هستن که از قبل هم وزیر بودن. در میان 13% وزرای جدید نام علی احساسی هم هست. او حالا به عنوان وزیر تغییرات دولتی و خدمات عمومی انتخاب شده، نماینده ایرانی تبار پارلمان لیبرال کانادا. و دومینیک لبلاند در واقع مسئول مذاکرات با آمریکا شده و وزیر تجارت هم هست. فیلیپ فرانسوا شامپین به عنوان وزیر اقتصاد و دارایی انتخاب شده و ملانی ژولی هم به عنوان وزیر امور خارجه همچنان در سر راه در سر کار خودش باقی مانده. ممنونم از تو مهسا مرتضوی، خبرنگارمون در تورنتو کانادا. شاهین سمی، کارشناس امنیت ملی هم از استودیوی ما در واشنگتن به ما پیوسته. آقای سمی، بیانیه‌های این چنینی خب جدید نیست، حرفای اینطوری زیاد زدن طرفای غربی، اما سوای بحث مذاکرات هسته‌ای آیا می‌بینید که یک اجماعی وجود داشته باشه به خصوص بین کشورهای گروه 7 علیه جمهوری اسلامی و سیاست جدیدی رو شاهد باشیم در مقابل تهران؟ با درود به شما جناب فرزاد گرامی و مردم عزیز ایران، 100% این گونه هست. برای اینکه ببینید در حال حاضر این بیانیه اونقدر در جزئیات رفته و در مورد مسئله اوکراین و هماهنگی برای حفظ امنیت ملی و امنیت مرزهای اوکراین صحبت کرده و گفته که ما همه متفق القول هستیم. این از طرفی است که دولت آقای ترامپ بیشتر به اوکراین فشار وارد آورده بود که بخواد یک صلحی رو با یا حداقل یک آتشبسی رو با روسیه داشته باشه. به این جهت هست که دارن اتفاق قولشون روی اوکراین رو به رخ میکشن و در 2 بند مختلف هم به جمهوری اسلامی هشدار واقعی دادن که باید از رفتار خصمانه خودش، از گروگانگیری های حساب شده و رفتار کمک به تروریسم در منطقه دست برداره، به اضافه اینکه بایستی برای برنامه هسته‌ای خودش و برنامه موشکی و پهپادی خودش به یک نتیجه‌ای برسه. پس نشانگر این هست که این گروه 7 عزم خودش رو جزم کرده و اروپایی ها و حتی کانادا در این میبینند که برای اینکه بتونن حمایت امریکا رو در مقابله با مسئله روسیه و اوکراین به دست بیارن، باید با امریکا در زمینه سرسختانه ایستادگی کردن جلوی جمهوری اسلامی هم‌آوا بشن. جمهوری اسلامی داره سعی میکنه فرصت مکانیزم ماشه رو از اروپایی ها بگیره، ولی اروپایی ها به رهبری امریکا بر این باورن که این آخرین فرصتی است که میشه جمهوری اسلامی رو به راه آورد، اگر نه مسئله رویارویی نظامی یک مسئله واقعی خواهد بود. یک موضوعی هم که در این بیانیه گروه 7 هم بهش اشاره شده، ترورهای سرزمینی جمهوری اسلامی هست. میدونیم که فقط هم دیگه الان اروپا نیست، همین پرونده ترور مسیح علی نژاد در آمریکا را اگر نمونه قرار بدیم، میبینیم که در آمریکای شمالی هم اقدامات این چنینی داره صورت میگیره، در خود کانادا هم تهدیدهایی بوده. چقدر فکر میکنید که این رو ممکنه جدی‌تر بگیرن و اقداماتی بکنن برای مقابله با تهدیدهای ترور جمهوری اسلامی در داخل خاک کشورشون؟
این بسیار حائز اهمیت هست و من فکر میکنم این رو در درجه بالای امنیتی خودشون قرار بدن. برای چی؟ برای اینکه اگر کسانی باشن که به راحتی بتونن بیان در خاک ایالات متحده یا اروپا یا جاهای دیگه یا کانادا برن افرادی رو که مخالفین جمهوری اسلامی هستند رو به راحتی ترور بکنن و بعد از اونجا هم برن، واقعا دیگه امنیت مرزهای خود اون کشور هاست که زیر سوال رفته، نه فقط اون افرادی که خدای نکرده مورد ضرب و شتم یا کشتار قرار میگیرن. و به همین جهت هست که ایالات متحده بر این باور هست باید در مقابل معضل جمهوری اسلامی یک بار برای همیشه به سختی ایستادگی بکنن و اروپایی ها هم میدونن که برای اینکه حمایت امریکا رو در جاهای دیگه به ویژه حمایت در مسئله تمامیت ارضی اروپا داشته باشن، باید بتونن استوار و ثابت قدم باشن و لغزشی در اقداماتشون نباشه، اگر نه جمهوری اسلامی از اون استفاده بهینه خواهد کرد. ممنونم از شما. شاهین سمیعی، کارشناس امنیت ملی از استودیوی دیگر ما در واشنگتن دی سی. کمیته حقیقتیاب سازمان ملل در گزارشی با تاکید بر سرکوب سیستماتیک و افزایش تبعیض سازمان یافته علیه شهروندان ایرانی تاکید کرده این تبعیض‌ها تمامی جنبه‌های زندگی زنان به ویژه در ارتباط با حجاب اجباری رو تحت تاثیر قرار داده. این گزارش 21 صفحه‌ای قرار هفته آینده به شورای حقوق بشر سازمان ملل ارائه بشه. گزارش کمیته حقیقتیاب که بر اساس 38,000 سند از گزارش‌های رسمی گرفته تا مصاحبه با قربانیان و گزارش‌های پزشکی و اسناد قضایی ترتیب شده، میگه که مواردی از جمله قتل، شکنجه، بازداشت‌های خودسرانه، خشونت جنسی و تهدید بازداشت شدگان و خانواده‌هاشون بعد از آزادی هم به طور سیستماتیک ادامه داره. در این حال این کمیته هشدار داده جمهوری اسلامی به طور فزاینده‌ای از ابزارهای نظارت الکترونیکی و گزارش‌دهی عمومی برای شناسایی زنان و دختران مخالف حجاب اجباری استفاده میکنه. گزارش میگه جمهوری اسلامی با بسیج امکانات دولتی در تلاش تا کسب و کارها و شهروندان رو برای اجرای قانون حجاب اجباری تحت فشار قرار بده. همکارم شاهد علوی از استودیو ما در واشنگتن با ماست. شاهد، گزارش کمیته حقیقتیاب سازمان ملل برای نقض حقوق بشر در ایران سه‌شنبه در اجلاس سازمان ملل در ژنو ارائه میشه. میدونم که تو هم برای پوشش این نشست اونجایی، درباره اهمیت گزارشی که آماده کردن بهمون بگو. گزارش رو به شما بخشایش اشاره کردی فرداد در خبر. در واقع این گزارش مهمه به خاطر اینکه گزارش اولیه کمیته حقیقتیاب رو که سال گذشته منتشر شد، بالای 200 صفحه بود، تکمیل میکنه، یافته‌های تازه‌ای داره، تعمیق میکنه اون یافته‌ها رو با کار جدی حقوقی و پژوهشی، چون این کمیته اکثر در واقع همه اعضاش حقوقدانن و کسانی هم که باش کار کردن زیر نظر مسئولین کمیته کار حقوقی کردن. در گزارش هم به مسئله ادامه دار بودن جنایت علیه بشریت اشاره شده که بسیار مهمه. در گزارش گفته میشه که اینطور نبوده که با پایان یافتن اعتراضات جنجیان آزادی، خیزش ژینا، عملاً کار حکومت باش تموم شده باشه. از رهگذر آزار دادن بازداشتی ها، معترضین زخمی شده، خانواده های دادخواه و البته از رهگذر آزار مداوم و سیستماتیک زنان، این جنایت علیه بشریت به تعبیر کمیته حقیقتیاب ادامه یافته. کمیته گفته که اون چه که در مورد زنان انجام میشه به شکل سیستماتیک نوعی از جنایت علیه بشریت. در گزارش همچنین به مسئله سرکوب ویژه‌ای که متوجه جامعه LGBTQ و البته کردها و بلوچ‌ها شده اشاره شده و گفته شده که در مورد اونها هم مسئله فقط این نیست از رهگذر ستم‌های متقاطع اینها آسیب بیشتری دیده باشن، به طور مشخص هدف قرار گرفته شدن. تبعیض و سرکوب علیهشون یک سیاست برنامه‌ریزی حکومتی بوده. این رو بهش اشاره میکنه، به مسئله اعدام‌ها اشاره میکنه، به مسئله تشدید این اعدام‌ها و خطری که در واقع جان معترضین رو و کسانی رو از جمله زنانی که مقابل حجاب اجباری می ایستن تهدید میکنه. یک بعد بسیار مهم گزارش اون مسئله دامنه‌دار بودنه، یعنی جنایت علیه بشریت به یک حادثه مثلا یک پاکسازی اتنیکی در یک منطقه، این در دنیا سابقه زیاد داره، منتهی نشده، بلکه به طور سیستماتیک در شیوه حکمرانی حکومت
ادامه داره. یک بخش دیگه هم من اگر فرصت اشاره بکنم، مسئله پیشنهادهایی که این کمیته میکنه. ما میدونیم که کمیته حقیقتیاب برخلاف مثلا گزارش‌های گزارشگری ویژه یا حتی بیانیه‌هایی که دبیر کل سازمان ملل میده یا سازمان‌های مختلف صفحه ملل میدن، این صرفاً استناد به گزارش‌های خبری یا در واقع تحقیقاتی نیست که جای مختلف منتشر کردن، جمع‌بندی کرده باشن. کمیته مستقلاً با در واقع 3800 نفر آدم صحبت کرده، ببخشید 200 خورده آدم صحبت کرده، 3800 سند دیده، اینا رو بررسی حقوقی کرده، به اصطلاح بررسی عمیق کرده، اینا رو مستندسازی کرده، بعد اینا فایل شدن، نگهداری شدن و طبیعتاً قابلیت ارائه به دادگاهایی رو دارن که تحت در واقع سیستم صلاحیت جهانی قضایی میتونن اگر اراده سیاسی باشه برخورد بکنن با ادامه این جنایت در جمهوری اسلامی. و نکته دیگه هم که باز اونم بسیار مهمه، پیشنهادی هست که کمیته میده و طبعاً سه‌شنبه هم به تفصیل خواهند گفت در جلسه در واقع نشست شورای حقوق بشر، این که وضعیت ایران به این خیزش و به این اعتدال ختم نمیشه. هم قبل از اون جنایاتی شکل گرفته، مثلا در واقع دی ماه 96 یا آبان 98، هم بعد از اون اعدام ها در ابعاد گسترده‌ای و سرکوب ها تشدید شده. کمیته پیشنهاد میکنه که سازمان ملل، شورای حقوق بشر موافقت بکنه یک سازوکار دائمی درست بشه. یعنی معنی سادهش میشه این: یک کمیته پیگیری جنایات علیه بشریت در ایران به طور دائمی فعالیت بکنه، زیر نظر در واقع به عنوان بازوی در واقع نظارتی سازمان ملل، و هم جنایت قبلی مثل آبان 98 که در موردش بسیار کم میتونیم، دی ماه 96 و هم جنایت‌های بعد از خیزش زن زندگی آزادی رو مستقلاً بررسی بکنه. و خبر خوب اینه که تا جایی که من تعقیب کردم گزارش‌ها و گفتگوها رو، به نظر میاد شانس بسیار بالایی هست که این کمیته در واقع کمیته تازه حقیقتیاب سازمان ملل برای این هدف درست بشه و جمهوری اسلامی هم هیئتش اونجاست در حال رایزنی، اما به نظر نمیرسه چندان جدی گرفته بشه. ممنونم از تو همکارم شاهد علوی در واشنگتن. نیویورک تایمز درباره توطئه قتل مسیح علی نژاد میگه متهمین حتی به آتش زدن خانه این روزنامه‌نگار به جای تیراندازی به او هم فکر کرده بودند. خالد مهدیف، یک عضو آذربایجانی مافیای روسیه که مأموریت کشتن این فعال سیاسی رو داشته، در همکاری با دولت فدرال آمریکا علیه 2 متهم دیگه اعتراف کرده و گفته اونها به دلیل شهرت مسیح علی نژاد و پیامدهای تیراندازی به او به فکر آتش زدن خانه او هم افتاده بودند. اردوان روزبه، خبرنگارمون از مقابل دادگاه عالی فدرال منهتن به ما پیوسته. اردوان، به گمانم حالا که آقای مهدیف تصمیم گرفته با دادستان‌ها همکاری بکنه و در نقش شاهد ظاهر شده در دادگاه، اطلاعات جدیدتر و گسترده‌تری هم در مورد ابعاد این طرح ترور داریم به دست میاریم. روند دادگاه اگرچه به نظر روند خیلی آرومی میاد که خب طبیعی است برای ما روزنامه‌نگارا یه خورده سخته که ساعت‌ها بشینیم در دادگاه و سوالاتی رو مکرر بخوایم بشنویم، اما به نظر میاد در این روال حقوقی خیلی آروم دارن به در واقع چیزهای مهمتری میرسن و به نوعی میتونیم بگیم نزدیکتر دارن میشن به اون اهداف و ابعادی که مهدیف و 2 همراهش در واقع دیگر متهمین در این دادگاه حاضر هستن و داره روشن میشه که دقیقاً اونا چرا این کارو داشتن انجام میدادن. صبح امروز یعنی 5مین روز دادگاه، اولین کسی که در جایگاه شهود نشست ایزابل شلی بود، یک کارشناس حرفه‌ای کانتر تروریسم از دانشگاه جورج میسون. اون به نحوه رابطه باندهای مافیایی و باندهایی که این گونه قتل‌ها رو انجام میدن و گروه‌هایی که اونها رو به کار میگیرن پرداخت و توضیح داد که دقیقاً چطور این رابطه بین اونها ایجاد میشه. و بعد از اون در جایگاه شهود مادر مهدیف نشست، کسی که از باکو به اینجا آورده شد و امروز دادستان‌های فدرال سوال‌هاشون رو در ارتباط با روابط بین اون با پسرش و دیگر مسائل مطرح کردن. و در نهایت
یک کارشناس امنیت، در واقع کارشناس امنیت سایبری از FBI به اسم نعیم در شیرام نعیم صحبت کرد و در مورد شیوه به دست آوردن اطلاعات و صداق اطلاعات صحبت کرد. حالا دادگاه در مرحله‌ای هستش که گام‌های بعدی به نظر میسه برای ما خیلی مهم باشه و اینکه این باند و این گانگسترها که کاملا حرفه‌ای بودن چه رابطه‌ای با آمران خودشون یعنی جمهوری اسلامی داشتن. اما از صبح دلبر توکلی روزنامه‌نگار توی دادگاه نشسته بود و در واقع خیلی دوست داشتم که بیشتر جزئیات رو که از نزدیک دنبال می‌کرده به ما بگه. دلبر، امروز تو در دادگاه بودی و بخش خیلی مهمی اظهارات مادر مهدیف بود. مادر مهدیف دقیقاً چی گفت؟ مادر مهدیف مهمترین اتفاقی که با حضورش امروز افتاد این بود که توضیح داد تماس تلفنی داشت از طرف پولادوف که تا به حال گفته من هیچ ارتباطی با پرونده قصد به کشتن مسیح علی نژاد از طرف مهدیف ندارم. تماس تلفنی از طریق واتساپ داشت و پولادوف بهش گفته بود به طور مستقیم که چند وقتی هست پسرت ناپدید شده، ما مأموریتی به اون داده بودیم و اون مأموریتش رو انجام نداد و به همون دلیل من الان تحت فشار هستم. 3-4 روز به تو فرصت میدم پسرت رو پیدا کنی و اگر پیدا نکردی پسر خوبت که برادر مهدیف میشه کشته خواهد شد به خاطر پسر بعدت. مادر مهدیف بهش التماس کرده بود زمان بیشتر بدن و اونا قبول نکردن. مادر مهدیف توضیح داد که بعد از این اتفاق مجبور شدن باکو رو ترک کنن و به شهرستان‌های اطراف خونه یکی از اقوامشون برن. وقتی دادستان ازش پرسید آیا اون شخصی که با شما از طریق واتساپ به طور ویدیویی تماس گرفت و تهدید کرد رو میشناسی اگر ببینی؟ گفت بله. گفت آیا اون در دادگاه هست؟ مادر مهدیف ایستاد و به صورت افرادی که در دادگاه بودن نگاه کرد و وقتی چشم در چشم شد با پولاد دستا شروع کرد لرزیدن و وحشت رو میشد توش دید و پولاد رو نشون داد با دست نشست. پولاد در واقع اون کسی که مستقیما با جمهوری اسلامی ارتباط داشت، درسته؟ من شنیدم توی دادگاه اظهار کرده بودن که حتی سفرهایی به ایران هم داشته. بله همینطور هست و تا به حال وکلای پولاد تمام تلاششون رو کردن که بتونن مسیر دادگاه به سمتی ببرن که بگن پولاد و در واقع کسایی که بهش دستور داده بودن جمهوری اسلامی ربطی به این پرونده ندارن. در واقع قضیه این هستش که الان تلاشی که وکلای دیگر متهمان یعنی پولاد، عمروف و امیروف دارن انجام میدن اینه که اثبات بکنن هیچ رابطه‌ای در این پرونده به طور سیستماتیک وجود نداره. اما امروز یکی از دادستان‌های فدرال تصویر نشون داد از یک تتو، یک ستاره 8 بر که مال اعضای یک گروه مافیایی که گفته میشه حدود 5000 عضو داره در منطقه روسیه و کشورهای آسیای میانه نشون داده شد و معلوم شد که اینها به طور مشخص و سیستماتیک در ارتباط بودن. اسنادی که امروز FBI نشون داد که به صورت دیجیتال تهیه شده بود کاملا آمریت و دستور دادن پولاد، عمروف رو نشون میده که چطور این کار رو انجام میداده. حتی تصاویری که اون وقتی تماس میگیره و تهدید به قتل میکنه خانواده اونه و دستور میده که به هر نحوی که میتونه مسیح علی نژاد رو بکشه، درست زمانی که البته در زندان بوده، نشون دهنده نوع رابطه اوناست. در دادگاه‌های آتی به طور مشخص ما باید منتظر باشیم در روزهای بعدی اظهارات امیروف و پولاد، عمروف رو بشنویم و همچنین جزئیات رابطه اونها با جمهوری اسلامی روشن خواهد شد. در هفته آتی فکر می‌کنم روز دوشنبه مسیح در جایگاه شهود قرار خواهد گرفت. در روال پرونده قرار هستش که همه پرونده در 14 روز بسته بشه و حکم برای متهمین صادر بشه. ممنونم از تو. اردوان روزبه، همکارم از مقابل دادگاه عالی فدرال منهتن در نیویورک. رئیس جمهوری اوکراین میگه احتمال زیادی برای پایان جنگ با روسیه وجود داره و آمریکا توان کافی برای پایان دادن به این جنگ رو داره. در همین حال کرملین گفته رئیس جمهوری روسیه پیشنهاداتش رو درباره طرح آتش‌بس از طریق فرستاده آمریکا به دونالد ترامپ فرستاده. پوتین با آقای استیو ویتکاف گفته با کلیات موضع ترامپ در مورد آتش‌بس موافقه، اما جزئیات بیشتری باید بررسی بشه. همزمان ترامپ از گفتگوهای سازنده با پوتین خبر داده و میگه جنگ در اوکراین شاید به زودی تمام بشه.
ساعتی پیش مارکو روبیو وزیر خارجه آمریکا در پایان نشست G7 یا گروه 7 به سوال خبرنگاران درباره احتمال فشار بر اوکراین برای از دست دادن کنترل بخشی از خاکش به روسیه گفت دونالد ترامپ هیچ وقت چنین موضعی نداشته، اما به گفته او امتیازدهی و امتیازگیری بخشی از مذاکره است. ببینید این تغییری ما در این زمین نداشتیم در سیاست آمریکا. من هیچ وقت نشیدم که پرزیدنت ترامپ بیاد بگه که روسیه این حق داره که همه اوکراین رو بگیره، هر کاری میخواد باش بکنه. این یه بحثیه، ولی متفاوت از این بحث که امروز در شرایطی هستیم که در اون یک جنگ ادامه داره که هیچ راه حل نظامی برش متصور نیست. یا روسیه میتونه به اهداف حداکثری خودش برسه یا اوکراین، و هیچ کدومشون این براشون ممکن نیست. بنابراین تنها راه ختم این جنگ مذاکره است، و مذاکره چه در تجارت، چه در ژئوپلیتیک، چه در جنگ، به این معنی است که هر دو طرف باید امتیاز بدن. این چیزی که کاملا بدیهیه و نباید برای شما خبر تازه‌ای باشه. خبرنگارمون آرش علی از کنگره آمریکا به ما پیوسته. آرش، حرف همه رو که کنار هم میذاریم، از زلنسکی تا مارکو روبیو تا آقای پوتین تا رئیس جمهوری آمریکا دونالد ترامپ، به نظر میرسه که همشون شاید محتاطانه اما خوشبینن که این آتش بس قابل دست یافتنه. و آرام می‌بینیم که خب این تغییرات داره یواش یواش با هم هماهنگ‌تر میشه. از یک هفته دو هفته پیش مقایسه کنید که آقای زلنسکی اومد کاخ سفید دعواشون شد با دونالد ترامپ، یا رهبران اروپایی که یکی پس از دیگری می اومدن و سعی می‌کردن آقای ترامپ رو راضی کنن که چنین کند و چنان کند. اما الان با مذاکره مستقیمی که بین نماینده ترامپ صورت گرفته از آقای استیو ویتکاف روز پنجشنبه در مسکو چندین ساعت رو در رو مذاکره داشته است با ولادیمیر پوتین، مطبوعات آمریکا پاسخ آقای پوتین رو این گونه ارزیابی کردند که رئیس جمهوری روسیه از ترس از دست دادن حمایت ترامپ نمیتواند به این طرح نه بگوید، اما در این حال این آتشبس 30 روزه روسیه را در موقعیتی قرار خواهد داد از لحاظ نظامی، اون چیزی که آمریکایی‌ها میخواند که برای پوتین قابل قبول نیست. بنابراین اون چیزی که مطبوعات آمریکایی میگویند این است که آقای پوتین بدون اینکه نه بگوید یک سری درخواست‌های حداکثری مطرح کرده است. مثلا همین داستان منطقه دانباس که شما اشاره کرده اید، یا اینکه دیگر حق ندارد اوکراین جزو ناتو بشود، یا اینکه باید ارتشش رو کوچک بکند، یا اینکه کشورهای عضو ناتو حق ندارن نیرو بفرستند برای حتی نیروهای حافظ صلح به اوکراین. و این خواسته هایی است که مطبوعات آمریکایی میگویند دولت ترامپ قبول نخواهد کرد. از طرف دیگر هم کاخ سفید در طول یک هفته اخیر موضعش رو در مقابل روسیه هم نشان داده است که میتواند سخت کند. تعرفه‌های جدید گفته است بر علیه روسیه بخواهد اعمال بکند، برود سراغ ناوگان اشباحی که نفت روسیه رو قاچاق میکنن، اونها رو زمینگیر بکنند، و چندین و چند طرح دیگری که آمریکایی‌ها دارند برای تحت فشار گذاشتن اقتصادی روسیه. بنابراین آقای پوتین الان بر سر یک دوراهی قرار دارد. آیا قبول بکند طرح آقای ترامپ رو، یک آتشبس 30 روزه رو؟ اگر همچین کاری رو انجام بدهد در داخل کشور ممکن است با انتقادات زیادی مواجه بشود. اگر رد بکند طرح رو، از لحاظ سیاسی در جهان بهش فشار خواهد آمد. میگویند خب بیا آقای ترامپ می‌خواد صلح بکنه، پوتین باش مخالفت کرد. و از اون طرف آقای زلنسکی میگوید این تاکتیک پوتین است، نگفته است آره، نگفته است نه، برای اینکه می‌خواهد وقت بخرد. به قول آقای زلنسکی روسیه قصد ندارد این جنگ رو به پایان برساند، میخواد کل اوکراین رو تصرف بکند و یک سری تئوری های دیگر پوتین در سر دارد، اون چیزی که آقای زلنسکی میگوید. بنابراین سیگنال هایی که کاخ سفید داده است رو اگر با اون چیزی که آقای پوتین هم داده است جمع بندی بکنیم، بله وضعیت به نظر میاد تا حدودی خوشبین‌تر هست، اما راه زیادی هنوز به نظر میاد در پیش روست، به خصوص با طرح شدن این جزئیاتی که معلوم نیست سرنوشت بعضی از اینها رو کی میخواهد مثلا معین کند. اینکه مثلا ارتش اوکراین به قول روسیه باید کوچک بشود، این رو باید کی تعیین بکند؟ روسیه باید تعیین بکند، آمریکا باید تعیین بکند، یا کشورهایی که قراره در این زمینه میانجی باشند؟ ممنونم از تو آرش علی، خبرنگارمان در کنگره آمریکا. خب قبل از پایان برنامه اجازه بدید کوتاه به بلگراد بریم. تصاویر زنده‌ای داریم از شهر بلگراد، پایتخت صربستان، جایی که دانش آموزان و دانشجویان از سراسر کشور پیش از برگزاری راهپیمایی بزرگ ضد دولتی که قرار شنبه برگزار بشه وارد پایتخت شدن. این اعتراضات در ماه‌های اخیر به طور گسترده در جریان بوده
بیشتر هم با محوریت مخالفت با آنچه که فساد دولتی و سیاست‌های دولت الکساندر ووچیچ رئیس جمهوری راستگرای صربستان خوانده میشه شکل گرفته. آقای ووچیچ در سالهای اخیر با افزایش نارضایتی عمومی روبرو بوده. 2 روز پیش اتفاقا او با دونالد ترامپ جونیور پسر آقای ترامپ مصاحبه‌ای پادکستی انجام داد. آقای ترامپ پسر آقای ترامپ هم اکنون در بلگراد صربستان هست. اجازه بدید برنامه رو با همین تصاویر از تجمعات اعتراضی در بلگراد صربستان علیه سیاست‌های دولت راستگرای این کشور به پایان ببریم.